سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون هر جا که هستید خوب باشه. ما در جزیره زیبای کیش هستیم در جنوب ایران و میخوایم تو این ویدیو بریم به دوتا از بهترین و لاکچری ترین و میتونم بگم گرونترین مراکز خرید جزیره کیش و این دوتا مرکز خرید رو با هم دیگه ببینیم. اینجا میکامال هستش، جدیدترین مرکز خریدی که توی کیش افتتاح شده. البته تمام فروشگاهاش و امکاناتش افتتاح نشده، ولی خب بریم اون جایی که باز شده رو بهتون نشون بدیم که اینجا رو ببینید. میکامال زیربناش 190,000 متر مربع، 5 طبقه تجاری داره و غیر از فروشگاه‌های لباس و حالا لوازم خانگی و اینا امکاناتی مثل تلکابین، تونل باد، سالن اسکی روی یخ، بزرگترین آکواریوم خاورمیانه و شبیه ساز جنگل‌های بارانی داره که متاسفانه خیلیاش افتتاح نشده. کاش یه زمانی اینجا بودیم که حداقل افتتاح میشد و فقط تلکابین و تونل بادش الان هستش. و حالا گفتیم که همین جایی که باز هستم بهتون نشون بدیم که شما هم ببینید. مرکز خرید میکامال در شرق جزیره هستش، یعنی در واقع همون قسمتی که بیشتر هتل ها و جاهای دیدنی و رستوران ها هستش و خیلی فاصله کمی هم با اسکله تفریحی کیش داره. اینجا فروشگاه انگلیش هوم هستش که فکر کنم یه برند ترکیه‌ای هستش اگه اشتباه نکنم. بریم ببینیم که قیمتاش اینجا چقدره. قیمت این کالا 2,159,000 تومنه که با دلار 50 تومانی بخوام بهتون بگم میشه حدود $43. این لیوان اینا هم 380,000 تومنه که میشه تقریبا $8.
اینجا نمایندگی کتون هستش که بریم ببینیم که چجوریه، چون من کلا شنیدم که تو جزیره کیش قیمت لباسا خیلی بالاه. این لباس با تخفیف 899,000 تومنه که میشه تقریبا اگه اشتباه نکنم $18. این کت زنونم ببینیم قیمتشو، با تخفیف 4,400,000 میشه تقریبا $88. این لباس هم با تخفیف 1,799,000 تومان، حالا میگیم 1,800,000 که میشه تقریبا $36. اینجا یکی از بخشای میکامال هستش که میگم خیلی از جاهاش افتتاح نشده، ولی اینجا طراحی خیلی بی‌نظیری داره، مخصوصا سقفش خیلی نقاشی قشنگی داره. گفتیم که اینجا هم بهتون نشون بدیم و قبلش داشتیم من و مهسا قبل اینکه ویدیو رو بگیریم داشتم با مهسا صحبت میکردم، هر جفتمون میگفتیم که خیلی شبیه به ایران مال تهرانه. حالا نمیدونم ویدیو مرکز خرید ایران مال رو دیدین یا نه، خیلی شبیه به اونجاه. خب بریم به مرکز خرید رویا مال و اون مرکز خرید رو هم بهتون نشون بدیم. دوستای عزیزم، اینجا مرکز خرید رویا مال، تقریبا میتونم بگم 10 دقیقه فاصله داره با میکامال و دقیقا در شرق جزیره است و در جایی که بیشتر هتل ها و مکان های دیدنی کیشه. اینجا 2 طبقه تجاری داره و 2 طبقه هم اداری داره و برندهای لوکسی هم اینجا نمایندگی دارن، مثل ورساچه، گوچی، نایک، پوما، آدیداس، کتون، السی وایکیکی و برندهای دیگه که الان میریم میبینیم. و میتونم بگم یکی از گرونترین پاساژهای کیشه
یه چیزی هم که بگم، ما تا الان خیلی قیمت ها رو دیدیم، به نظرم خیلی گرونتر از تهرانه، مخصوصا قیمت لباس ها، و شاید یه چیزی نزدیک به 2 برابر قیمت ها بالاتر از تهرانه و شاید دلیل خلوتی مرکز خریداری که داریم میبینید هم شاید همین قیمت ها باشه. اینجا مثلا نمایندگی گوچیه و همه تقریبا محصولات گوچی رو میتونید اینجا ببینید.
بریم تو این فروشگاه و قیمت چند تا لباس هم ببینیم که قیمت ها تو این مرکز خرید چقدره. این کت زنونه قیمتش با تخفیف 900,000 تومنه که میشه حدود 18 دلار. حتما دوستای عزیزم بگید که توی شهرتون یا کشوری که زندگی میکنید تقریبا همچین لباسی رو با چه قیمتی میشه خرید. این لباس قیمتش با تخفیف 600,000 تومنه که میشه حدود 12 دلار. این لباس هم با تخفیف 1,500,000 که میشه تقریبا 30 دلار. این کفشم ببینیم قیمتشو که بعد 70% تخفیفی که خورده قیمتش 1,200 که میشه تقریبا 24 دلار. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید، خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید. امیدواریم که دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. ما سعی کردیم که حالا توی ویدیو 2 مرکز خرید رو بهتون نشون بدیم که با این 2 مرکز خرید آشنا بشید. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما در قسمت کامنت ها بدید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتونم هر جا که هستید باشید. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.